آقای ترامپ و آقای روحانی با هم یه سلام علیک بکنن و اون تحریما رو برداره. این سلام علیک کردن تحریما رو برمی‌داره. آره این چیزی است که آقای ظریف میتونه ازش بپرسه. من شما باور می‌کنید؟ من بله باور می‌کنم. به نظر شما بذارید سند بگم ترسیم آقای روحانی من جای آقای ترامپ سلام علیک کردن تحریما لغو میشه. بله قبول دارین حرفو؟ من بله قبول دارم. دفاع می‌کنید جمله رو؟ ببین میگم دو تا رهبر اروپایی پاشتن بودن که همین یک جوشکاری رو بکنن. نه اینقدر ساده است معادله جوش. سلام جوش تمام. همون شد. آقای دکتر حسن روحانی من جاش بودم این امضا می‌کردم. خب میومدم ایران ولی که منو برکنار با مذاکره با آمریکا هیچ مشکلی حل نمیشه. دلیل تجربه. Your country is in big trouble. Wait a minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us. Mr. President. مذاکره زیر فشار رو هیچ ملتی ملت آزادی قبول نمی‌کنه. Then you tell us I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. یه بیماری سیاسیه. اسمشون میذارن مازوخیسم سیاسی. آمریکایی‌ها بزنن تو سرشون، روششون دادن، تحریما رو بیشتر بکنن، نه تنها اعتراضی نمی‌کنن، باز اصلا انگار طرف کیف می‌کنه. یه بیماریه واقعا. اگر قرار ما از یک سوراخ نه برای بار دوم، از بار دهم برای بار 20م گزیده بشیم، پس اصلا من نمیفهمم دیگه کی قرار تاریخ عبرت بگیریم، کی قراره به فکر منافع ملی خودمون باشیم.